دید ما این برادر اهلا و سهلا برادرو به دسترخوانی افطاری شب لیلة القدری در سمر از نام رئیس جمعیت تاجیکان ولایت سمر سید دستور دولتویچ همه شما را برادرها بعد این شب لیلة القدر و با فرارسی عید سعید فطر تبریک و مبارکباد گفته از درگاه الله مهربان خواهان آن را داریم که همیشه دوست باشید و همیشه وطن دوست باشید، برادراتون دوست بدارید، ملتتون را دوست دارید، پاتریوتی ملت خودتون باشید و هرگز دست کم روزی بد نبینید. و این برادرایی که میبینید در اینجا برادرها همه برادرها خیلی ذکر کرده گذاشتیم. تاجیکان ولایت سمر جمعیت تاجیکان ولایت سمر این آدمایی که میبینید این آدما اساسگذاری جمعیت تاجیکان ولایت سمر هستند. استریف شینه سکالای ولایت سمر. خیلی ذکر کردیم افطاری برادران تاجیک، برادران جمعیت تاجیکان ولایت سمر با راهبری سید اسرار دولتویچ. خیلی گفته گذاشتیم در حق همه برادرها، همه مؤمنان مسلمان هایی که در سراسر روسیه فدراسیون کار و فعالیت میکنند، همه همین انسان‌ها را به عید تبریک کرد و از جانب ایشان برای شما کارهای خیر و دعای نیک کرد. برادرها سرشوی افطار است. به افطار حالی 15 مینوتی که موندگی و انشالله برادر ما صدام این یکی از فعالان جمعیت تاجیکان ولایت شهر سمر و اساسگذاری فوندامنت صلح و وحدت. برادرای سعیم‌الدین 91 هم در همجا اشتراک دارد. برادر سعیم‌الدین 91 ای سهره که در خدمت های خدا خدمتاش را به درگاهش قبول کنه.
شوکای این آکاتولی بود بباسیم حرکت شما از اینا کارگمال کافه بلاگر ویدیو که اصلا غامش نخواه اینا آفیس رئیس محمدی چه خیلی салому алайкум дӯстони азиз, салом парписчико. Айни ҳол мо дар шаҳри Самара сеюм база ифтораи шаби қадра иншоалло раҳмон ки ҳамаи дӯстони азиз меоянд. ҳатто 300 нафар шаҳри Самара дар сеюм база меоянд. худо хоҳад ҳозир берун сиёмка мекунем. дар ютуб ани ҳаст самди намодаи дар ютуб иншоалло ки беҳтаринай рӯзи беҳтарин. дӯстони азиз ҳамвақт дӯст бошед, зинда бошед, сарбаланд бошед. худованд нигаҳдор. Yo машин دیگه گرفت به جلوش هست که نه دیگه برای اشتورا همین 5 تا دیگ اوش دتا شروع یا تا اوپا اشتیاق رفته ساد انشالله که بهترین شب قدر بهترین روزه بچه بگی دیگه چند علیان میگه داود موز خونه این ذکر جام میگه تو وایوزی میبرن زافترد میکنن اینه شمسلاه اگمال دی اینه بچه کو پکا زده شده بعدی موزی همچنین موزه بخونن میبرن درمستانوی رئیس دیدی مبارک نصیب گردانید که قدم رنجه کرده در این خانه خدا و امروز که الحمدلله که ختم کلام الله است و امروز شب مبارک است شب هست که الله تبارک و تعالی میفرمایند لیلة القدر خیر من الف شهر. شب قدر عبادتش از 1000 ماه هم بیشتر و بالاتر چی است قدر قیمت دارد در پیش الله تبارک و تعالی. برادران عزیز وقت شما را نمیگیریم خواستیم که یک چند اعلامات بود برای ترتیب این شب اعلام کنیم. برادران عزیز انشاءالله دامده ها صحبت میکنند و فضل کرم خداوند این شب را ما و شما یک شبی بزرگترین بدانیم و چقدر قدر قیمت ای را بدانیم که هر یک لحظهش برای ما تیمراهی است، هر یک لحظهش برای ما و شما فرصت است. این شب را از دست ندهیم. برای این شب برادران عزیز اولا اخلاص در قلبهامون داشته باشیم که خدایا در این شب که بهترین شب است که از 1000 ماه هم عبادتش بالاتر است طبق فرموده رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که این شب کسی که عبادت میکند قائم میشود در حالی ایمان داشتن و امید ثواب الله تبارک و تعالی گناههای گذشتگانش را میبخشد. وقتش این مقدار 11 ماهی که در گناه آلوده بود الله تبارک و تعالی در یک شب آنها را معاف میکند. و همین امید ما و شما برادران عزیز باید چیکار کنیم؟ قرآن کریم را گوش کنیم و امر معروف گوش کنیم و ذکر کنیم و برای پدر و مادرمان و برای اولاد و زن و فرزندانمان دعا کنیم. برای تمام مؤمنین که در تمام جهان در تمام کره زمین در مشکلات گرفتارند، در جبر و ظلم گرفتارند، در حق آنها دعای خیر کنیم که الله تبارک و تعالی آنها را از چنگال
کسانی که اونها را ظلم میکنند الله تبارک و تعالی اونها را خلاص کند. بعدا برادران عزیز انشاءالله که خواهد میخوانیم نماز تراویح خفتن میخوانیم تراویح سر میشود. برای که بسیار وقت کم است برادران عزیز امشب الحمدلله هم صحبت میشود هم ختم میشود هم دعا میشود. برای همین تصمیم انشاءالله که اول نماز تراویح تمام میکنیم بعدا حضرات دعا میکنند بعد صحبت میشود. بعد سحری خوری هم الحمدلله که در اینجا هست. به هر حال ما و شما اگر یک سحری هم نخوردیم هیچی گردن هیچی چیزی ندارد. انشاءالله که در همین جا هم هست یک سحری به مقصد که برای سحری خوردن باز میایم نماز تهجد انشاءالله میخونیم نماز بامداد انشاءالله میخونیم. بعدا مقصد که یک جایگی دعا میکنیم بر هر کس مقصد که در پی کاری خودش میشود. برادران عزیز همین شب وقتی کسانی که بیماری دارند کسانی که مشکلات دارند کسانی که مقصد اونها بسیار مقصد که در مشکلات گرفتارند در مصیبت‌ها ما با شما خصوصا دعا کنیم. دعای غیب وقتی که ما در حق برادر اجتماع دعا میکنیم الله تبارک و تعالی ملائکه رو مخلق میکنند که میگه ولک مثل ذلک این چنین برای تو همین دعا الله تبارک و تعالی نصیب بکند. هر مشکلات که دارند برادران ما و شما اگر دعا کنیم الله تبارک و تعالی قبول میفرماید. برای همون در اون طرف هم برادران عزیز جا هست کوشش کنیم جا و جاشیم سفارت منزل از آن میگن انشاءالله سفارت بگیریم و انشاءالله که به فضل کلام خدای ما را پر از نور ایمان نور اسلام منور بگردان. خدایا این مسجد را همیشه آباد بگردان. خدایا کسانی که قدم رنجه کردن طبق فرموده پیغمبر صلی الله علیه و سلم تمامی گناهاشون را معاف فرما. خدایا تمامی مسلمان هایی که در روی جهان در جبر و ظلم هستند الله تبارک و تعالی خودت مهربان هستی خودت قادر قیوم هستی. بار خدایا به فضل کرامت اونها را نجات عطا فرما. مملکت ما پنجی و امانی از جنگ و جنجال از اینها پروردگار در حفظ و حمایتت محفوظ دار. خدایا فرزندهای ما را قاری مرتب و عالی با عمل بگردان. خدایا دخترهای ما را شرم و حیا و کوشش لباس اسلامی بگردان. پروردگارم کسانی که در این خانه خودت در این ماه شریف رمضان مصرف کردند خدمت کردند پروردگار و فضل کرمت از حلهای اونها با خبر هستی از مشکلات اونها با خبر هستی. الله مهربان تمام مشکلاتشون آسان بگردان. بار خدا و فضل کرمت هر چیزی که گفتیم و شنیدیم در این شب پروردگار عمل کردن و برای ما توفیق عطا فرما. بار خدا و چنانچه که قانیس‌های سوره را تفسیر کردن که در این شب یکی از تقدیر انسان‌های یک ساله را الله تبارک و تعالی در دست ملائکه می‌دهد. خدایا از اون ذاتی پاکی شده پروردگار تمنا داریم که تقدیر ما را به خوبی و به خیر در این یک سال دیگر بگردان. همه این ما را با ماه شریف رمضان پروردگار نصیب گردانی و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و اصحابه اجمعین. الحمدلله رب العالمین.